سلام به روی ماه دوستان هنرمندم. توی این پست آموزشی میخوایم با هم یک کیف خوشگل قلاب بافی با نخ رافیا ببافیم. ببینید چقدر طرحش خوشگله، یعنی انقدر بافتش زیبا و ساده است که خودم از بافتنش کلی لذت بردم. 0 تا 100 این کیف رو کامل بهتون آموزش دادم. بافت کفی هم یک بافت جدیدی هست که توی کانال براتون میذارم همراه با بافت این کیف. و اگر دوست دارین که من آموزش کلاه این کیف رو هم براتون بذارم که بتونین باهاش ست کنید و خودتون استفاده کنید یا برای فروش، توی قسمت کامنت ها منتظر نظرات ارزشمندتون هستم. اونجا به هم بگین که آیا مایل هستین کلاه این کیف رو هم بهتون آموزش بدم یا نه. بریم که آموزش این کیف قشنگمون رو شروع کنیم. این کیف خوشگل رو من با نخ رافیای تابیده و قلاب شماره 3.5 دارم میبافم. برای شروع بافت ما باید یک کفی مستطیل ببافیم. کفی مستطیلی که اینجا میخوام بهتون آموزش بدم به صورت رفت و برگشت بافته میشه و برای بقیه کیفاتون هم میتونید از این کفی استفاده کنید. حالا پهنای کفی کاملا سلیقه‌ای هست. من برای کیف خودم 14 تا زنجیره برای شروع کار زدم، یعنی 13 تا زنجیره رو روش بافت میزنم. زنجیره 14می به خاطر برگشت روی بافت هست. این یه قانون توی قلاب بافی هست که ما هر تعداد زنجیره‌ای که میخوایم روش بافت بزنیم به اضافه یک زنجیره اضافه میکنیم اون تعداد زنجیره رو. خب زنجیره ها رو زدیم، آخرین زنجیره رها میشه، میایم از روی این زنجیره شروع به بافت میکنیم. بافت کفی به صورت بافت پای کوتاه هست، یعنی ما روی زنجیره های شروع کار رو بافت پای کوتاه میبافیم تا انتهای رج. بعد که تموم شد یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم و روی پای کوتاه هایی که الان داریم میبافیم توی رج دوم دوباره بافت پای کوتاه رو تکرار میکنیم. خب من روی زنجیره ها بافت پای کوتاه رو بافتم. بعد از اینکه آخرین پایه رو بافتین، دقت کنید حتما باید به تعداد زنجیرهایی که مد نظرتون هست بافت پای کوتاه توی رج اول و مابقی رج ها داشته باشین. دوستانی که مبتدی هستن حتما بشمارید. الان من باید 13 تا پای کوتاه اینجا داشته باشم. خب یک زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. ببینید اولین پایه‌ای که ما میخوایم بافت بزنیم اینجا هست. قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و بافت پای کوتاه رو میبافیم به این صورت تا انتهای رج، یعنی روی پای کوتاهای رج اولمون بافت پای کوتاه رو دوباره داریم تکرار میکنیم. دقت کنید که حتما قلابتون باید زیر 2 تا گندمی ببرین به این صورت و بافت پای کوتاه رو ببافین. به این صورت میشه بافت ما. به انتهای رج که رسیدین، آخرین پایه رو که بافتین دوباره یک زنجیره میزنین، کار رو میچرخونین، قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرین و بافت پای کوتاه رو تکرار میکنین. بافت کفی ما به این صورت هست، بهش میگن کفی مستطیل که به صورت رفت و برگشت بافته میشه. حالا اگر دوست داشته باشین میتونید از کفی مستطیل دور بافت که آموزشش داخل کانال هست و لینکش رو الان میتونید بالای صفحه مشاهده کنید، میتونید از اون مدل کفی هم ببافین. حالا این چون یه کفی جدیدتر بود گفتم این رو هم بهتون آموزش بدم که این مدل رو هم کاملا یاد بگیرید. خب تا انتها روی پای کوتاهای رج قبل بافت پای کوتاهمون رو تکرار میکنیم. بعد از اینکه آخرین پایه رو بافتین دوباره یک زنجیره میزنین، کار رو میچرخونین، قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبرین و بافت پای کوتاه رو تکرار میکنین. حالا این رو تا اندازه ای که مد نظرتون هست میبافین. رو اتو میزنیم و بافت کاملا صاف میشه. خب من طول و عرض کفی رو بهتون بگم. ببینید طول کفی که من الان بافتم 29 سانت شده، قسمت عرض هم 8 سانت شده. خب حالا این سلیقه شما میتونه قسمت طول رو بیشتر هم ببافید. آخرین رج رو که ما بافتیم باید دور تا دور بافتمون، یعنی 4 طرف بافتمون رو یک رج پای کوتاه ببافیم، دورگیری رو انجام بدیم، بعد مدل رو شروع کنیم.
ببینید برای اینکه ما دور تا دور بافتمون رو بافت پایه کوتاه ببافیم، اینجا آخرین پایه رو که بافتین یک پایه دیگه دقیق کنارش ببافین، چون قسمت گوشه های بافت ما هست و باید زاویه دار بشه. خب شروع می‌کنین از این قسمت ها پایه میگیرین به این صورت. دقت کنید پایه هایی که میگیرین و میبافین اگر خیلی نزدیک به هم باشن بافت شما چین میخوره، اگر خیلی فاصله هاش زیاد کم باشه باعث میشه که بافت شما جمع بشه. پس طوری بافت بزنید که یک دست و مرتب بشه. الان نگاه کنید من بافتم رو بهتون نشون میدم. ببینید الان این قسمت بافت من نه حالت چین خوردگی داره نه خیلی سفت شده. شما هم به این صورت از این قسمت ها پایه بگیرین و ببافین تا این قسمت گوشه که بهتون بگم باید به چه صورتی بافت بزنین. به این قسمت گوشه که رسیدین ببینید این پایه رو من ببافم. اینجا که پایه رو بافتم یک پایه دیگه دقیق کنارش میبافم. یعنی ما 4 قسمت گوشه های بافت رو دوتایی بافت میزنیم که گوشه ها زاویه دار بشن و بافت ما قشنگتر بشه. خب ببینید دوباره از این قسمت ها پایه میگیریم و میبافیم. اینجا دیگه بافت راحته. اینجا از هر کدوم یک پایه میگیریم، به این قسمت گوشه هم رسیدین دوباره 2 تا پایه کنار هم. از این طرف هم پایه میگیرین دقیق مثل اینجا میبافین. به اینجا هم رسیدین 2 تا پایه کنار هم میبافین و اینجا دیگه لازم نیست بافته بشه. یعنی تا این قسمت که بافتین اینجا 2 تا پایه رو کنار هم زدین دیگه این قسمت لازم نیست که بافته بشه. این کارا رو انجام میدین. کفی رو باید اتو بزنید که صاف بشه. بعد این مراحل رو که انجام دادین میریم که کفی رو دورگیری کنیم و مدل رو ببافیم. خب عزیزان ببینید من کفی رو اتو زدم و دیگه این حالت چین خوردگی رو هم نداره. خب برای دورگیری دقت کنید من دورگیری کفی رو به چه صورتی انجام میدم. آخرین پایه رو که بافتین یک مقدار نخ رو بکشید که این سفت بشه. خب برای دورگیری از یک پایه بعد از این آخرین پایه‌مون دقت کنید، یعنی از اینجا از سمت داخل کفی قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم. بعد میایم یه خونه جلوتر به این صورت. حتما قلاب باید زیر 2 تا گندمی ها قرار بگیره. خب حالا نخ اصلی رو جلوی قلاب گیر میدیم از داخل اولین خونه و خونه دوم به این صورت رد میکنیم. حالا 2 تا نخ روی قلاب رو یکی میکنیم. خب دوباره از همینجا، یعنی از این خونه دومی که قلاب رو وارد بافت کرده بودیم، از همینجا کار رو شروع میکنیم. ابتدا از سمت داخل قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم. بعد میایم خونه بعدی نخ رو از داخل این 2 تا خونه به این صورت عبور میدیم. 2 تا نخ روی قلاب رو یکی میکنیم. بکشیم که این بافت سفت بشه. دوباره از همینجا از سمت داخل قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم. از خونه بعدی نخ رو از داخل این خونه ها رد میکنیم و بافت رو یکی میکنیم. ببینید اینجا الان داره یک دیواره روی کفی ما شکل میگیره که بعداً ما مدل رو روی این قسمت ها میبافیم. یک بار دیگه من اینجا رو براتون تکرار میکنم. از همینجا یعنی از خونه دوم قلاب رو به این صورت زیر 2 تا گندمی میبریم. بعد از خونه بعدی نخ رو جلوی قلاب گیر میدیم، از داخل این 2 تا خونه رد میکنیم. حالا 2 تا رشته نخی که روی قلاب داریم رو با نخ اصلیمون یکی میکنیم. این میشه دورگیری کفی که حالا شما میتونید برای بقیه کیف هاتون فرقی هم نمیکنه که چه مدل کفی بخواید براش ببافین، کفی بیضی باشه یا کفی مستطیل دور بافت، میتونید از این روش استفاده کنید. این میشه نحوه دورگیری کفی. میبینید به این صورت میشه. خب دور تا دور رو به این صورت انجام میدین. خب عزیزان من دورگیری کفی رو هم انجام دادم. حالا میخوام مدل رو شروع کنم. ازتون ممنون هستم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین و خوشحال میشم که با لایک کردن از این پست حمایت کنین تا به افراد بیشتری این پست آموزشی نشون داده بشه. برای بافت مدل یه توضیحی در موردش بدم بهتون. بافت ما پایه بلند هست، یعنی ما 4 تا پایه بلند رو داخل یک پایه میبافیم. حد فاصله پایه بلند هامون هم 3 تا پایه هست، یعنی 3 تا پایه رها میکنیم، دوباره روی پایه چهارم 4 تا پایه بلند رو داخل یک پایه تکرار میکنیم. برای شروع کار توی قلاب بافی ما برای بافت پایه بلند ابتدا باید 3 تا زنجیره بزنیم. خب 3 تا زنجیره میزنیم و دقیق کنار 3 زنجیره، یعنی داخل این پایه اینجا
3 تا پایه بلند میبافیم که با 3 زنجیره میشه 4 پایه بلند کنار هم. 1 2 3. ببینید 3 تا زنجیره ما برای شروع کار زدیم که معادل با 1 پایه بلند هست. 3 تا پایه بلند هم کنار هم بافتیم که مجموعش میشه 4 پایه بلند. خب از قسمت پایین گفتیم ما یعنی از اینجا 3 تا پایه رها میکنیم. دقت کنید ما اینجا پایه‌مون رو بافتیم. خب از پایه بعدش شروع به شمردن میکنیم. 1 2 3 تا خونه رها میشه، میایم داخل خونه چهارم، قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و 4 تا پایه بلند اینجا میبافیم. فقط برای شروع بافت ما ابتدا 3 تا زنجیره رو میزنیم، بعد 3 تا پایه بلند میبافیم. ما بقیه پایه ها به این صورته که 4 تا پایه بلند رو داخل یک پایه میبافیم. دوباره بعد از اینکه این پایه رو بافتیم از اینجا 1 2 3 تا خونه رها میکنیم، میایم داخل خونه چهارم، 4 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. رج اول بافت ما به این صورت هست. بافتش ساده است، فقط دقت میخواد. 2 3 و این هم 4. دوباره از قسمت پایین 1 2 3 تا خونه رها میکنیم، داخل خونه چهارم این بافت رو ما تکرار میکنیم. رج اول رو به این صورت میبافیم. انتهای رج رو من براتون توضیح میدم. خب ببینید مدل رو که میبافیم به این صورت میشه. من به انتهای رجم رسیدم. من اگر بخوام از این قسمت 1 2 3 4 تا 3 تا خونه رها کنم، روی خونه چهارم بافت بزنم، از این قسمت 2 تا پایه برام باقی میمونه. خب حالا قسمت انتها رو من 3 تا 2 تا خونه رها میکنم، روی خونه سوم بافت میزنم. 1 2 3. یعنی از اینجا شما اگر پایه حالا کم و زیاد دارین میتونید به این روش درستش کنید که حالا توازنی توی بافت برقرار بشه. 3 و 4. حالا از این قسمت پایین هم دقت کنید 1 2 3 تا خونه برام باقی مونده. خب اینجا دیگه کاری ندارم. آخرین پایه رو که ما بافتیم باید به 3 زنجیره ابتدایی روی زنجیره سوم وصل کنیم. 1 2 3 بافت ما اینجا با پایه بست وصل میشه. خب ببینید این میشه رج اول مدل. رج دوم توضیح بدم بهتون به چه صورتی بافته میشه. ما باید بافت رو برسونیم به وسط 4 تا پایه‌ای که داریم. دقت کنید ما الان 4 تا پایه بلند اینجا داریم. 1 2 3 4. باید بافت رو برسونیم به وسط اینجا، یعنی 2 تا پایه از این طرف رها می‌کنیم، 2 تا پایه از اینجا، وسطش دقیق اینجا میشه. با بافت پایه بست این کار رو انجام میدیم. روی 3 زنجیره که پایه بست زدیم میایم روی پایه بلند بعدی قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم، یک پایه بست اینجا میزنیم. حالا میایم ما بین این پایه و این پایه یعنی این وسط اینجا یک پایه بست میزنیم ابتدا که کار رو رسونده باشیم به این وسط. برای شروع بافت مثل رج قبل 3 تا زنجیره میزنیم و دقیق کنار 3 زنجیره یعنی اینجا، یعنی دقیق وسط این پایه بلند ها ما 4 تا پایه بلند داریم، 2 تا پایه بلند از اینجا، 2 تا پایه بلند از اینجا، وسطش میشه اینجا. 3 تا پایه بلند میبافیم که با اون 3 زنجیره ابتدایی مجموعش میشه 4 پایه بلند کنار هم. ببینید به این صورت. میایم روی گل بعدی 4 تا پایه داریم. 1 2 3 4. ما بین پایه دوم و سوم. ببینید 1 2 این پایه دوم ما هست، این پایه سوم. ما بین پایه دوم و سوم یعنی این وسط بافت رو یک مقدار باز کنید. ما بین یعنی وسطش اینجا دوباره 4 تا پایه بلندمون رو میبافیم. 1 2 3 و این هم 4. خب دوباره میایم روی گل بعدی ما بین پایه دوم و سوم، این پایه دوم این پایه سوم ما بینش میشه این وسط. یک مقدار بافت رو باز کنید، قلاب رو این وسط ببرین و 4 تا پایه بلند رو ببافین. رج دوم به این صورت کامل میشه. البته رج دوم و مابقی رج ها به این صورت بافته میشن. رج اول مهم بود که از قسمت پایین 3 تا خونه رها بشه، روی خونه چهارم بافت بزنیم. رج دوم و ما بقیه رج ها تکرار همین رج هست. خب این رج رو تا انتها میبافیم. به اینجا که رسیدیم من اتصال و شروع رج جدید رو براتون توضیح میدم. خب من آخرین پایه رو هم بافتم، حالا باید به اولی اتصال بدم. برای اتصال ما 3 تا زنجیره داریم، روی زنجیره سوم به این صورت با پایه بست اتصال میدیم. ببینید مدل به این صورت میشه. حالا برای بافت گل جدید باید روی این پایه بلند بعدی پایه بست بزنیم.
چون ما قراره بافت رو از وسط پایه دوم و سوم یعنی اینجا شروع کنیم. خب میایم این وسط هم یه دونه پایه بست میزنیم که کار رو رسونده باشیم به این قسمت و دوباره مدل رو تکرار میکنیم. 3 تا زنجیره میزنیم برای شروع بافت و 3 تا پایه بلند هم کنارش یعنی اینجا میبافیم. 1 2 و 3. اون 3 تا زنجیره هم معادل با 1 پایه بوده، یعنی در مجموع ما 4 تا پایه بلند کنار هم بافتیم. دوباره میایم روی گل بعدی بین پایه دوم و سوم یعنی این وسط 4 تا پایه بلندمون رو میبافیم. کل بافت بدنه کیف ما به این صورت هست. حالا این رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست بافت میزنید. خب دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. من مدل کیف رو بافتم، ببینید به این صورت میشه و 14 رج از این مدل بافتم. حالا باید قسمت بالای کیف رو حالت پای کوتاه و ساده بافی ببافیم، بندها رو ببافیم و به کیفمون وصل کنیم تا کیفمون تکمیل بشه. قبل از اینکه این قسمت رو بهتون آموزش بدم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین، چون قراره کلی بافت‌های خوشگل با نخ رافیا براتون بذارم. رج آخر رو که ما بافتیم به 3 زنجیره شروع اتصال میدیم. حالا از اینجا بافت پای کوتاه داریم. ببینید ما از این بافتایی که اینجا داریم پای بلند، زنجیره پای بلند، باید 6 تا پایه رو ببافیم و یک خونه رو رها کنیم نبافیم که قسمت بالای کیفمون از این حالت گشاد بودن خارج بشه. حالا به چه صورت این کار رو انجام میدیم؟ اینجا ما اتصال رو دادیم. میایم روی پای بلند بعدیمون یه دونه پایه کوتاه میبافیم. اینجا زنجیره داریم، اینجا هم یه دونه پایه کوتاه میبافیم. این شد 2 تا پایه. تا الان ما 6 تا پایه رو باید ببافیم. 2 تا رو بافتیم. اینجا میشه سومی، اینجا میشه چهارمی، اینجا میشه پنجمی، اینجا هم میشه ششمی. یعنی 6 تا پایه رو ما بافتیم. حالا پایه ها میتونه پایه بلند باشه از رج قبل یا میتونه زنجیره باشه. 6 تا رو بافتیم. اینجا این زنجیره رو من دیگه نمیبافم، رها میکنم، میام از اینجا دوباره کار رو شروع میکنم. دوباره 6 تا پایه میبافم. 1 2 3 4. ببینید پایه پنجم ما این زنجیره هست، این رو میبافم. 5 و 6. حالا از اینجا پایه بلندم رو رها میکنم، یعنی 6 تا پایه رو بافتم، پایه هفتمم رها میشه. دوباره میام از اینجا شروع میکنم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه هفتم رو رها میکنم، از اینجا یعنی زنجیره کارم رو شروع کنم. برای بافت زنجیره هم قلاب رو داخل زنجیره نبرین، زیر زنجیره ببریم و بافت بزنیم. خب ما این رج رو به این صورت میبافیم تا بریم سراغ رج دوم ساده بافیمون. خب عزیزان ببینید من رج اول رو بافتم. برای انتهای رج من 4 تا پایه برام باقی موند. این 4 تا رو بافتم، رسیدم به سر رجم. حالا اینجا میخوام یه نکته رو بهتون بگم. الان قسمت بالای کیف ما از اینجا یک مقدار جمع شده. اگر دوست دارین که قسمت بالای کیف در راستای پایین کیفتون قرار بگیره، یعنی کاملا قسمت پایین و بالای کیف اندازه بشن، توی رج دوم ساده بافی که این رج هم هست باید پایه جا بذارین. اگر دوست ندارین، یعنی فقط میخواین که در همین حالت باشه، قسمت بالای کیف نسبت به پایین یک مقدار بزرگتر باشه دهانه کیف، دیگه پایه کم نکنید. اگر بخواید به این حالت ببافین، دیگه شروع کنین روی پایه کوتاهی که توی این رج بافتیم، بدون اینکه هیچ پایه کاهش بدین، پایه کوتاه رو دوباره تکرار کنید تا حالا مثلا 4 6 یا 8 رج. این دیگه دست خودتونه. ولی اگر بخواید که کاهش بدین، قسمت بالای کیف نسبت به پایین یک مقدار جمع‌تر بشه، میتونید هر 15 پایه یک پایه رها کنید. اینجا سر رج ما هست، دیگه پایه بست نمیزنیم. اولین پایه ما هست، قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنیم. اگر بخواین کار رو کاهش بدین، 15 پایه ببافین، پایه 16 رو رها کنید. دقیق مثل تکرار این رجی که بهتون آموزش دادم. یعنی 6 تا پایه میبافتیم، پایه هفتم رو رها می‌کردیم. توی رج دوم ساده بافی اگر بخواین کاهش بدین 15 پایه ببافیم بعد کاهش بدین، چون ما اگر بخوایم تعداد پایه ها رو کمتر کاهش بدیم قسمت بالای کیف
قشنگ نمیشه. پس همون 15 تا پایه کافی هست. اگر هم کاهش نمیخوایم بدین که همین بافت رو تکرار کنید. میبافین تا اینجا سر رجتون هست. دیگه پایه بست گفتم لازم نیست. مستقیم حالا اینجا رو میتونید مارکر قرار بدین که سر رجتون هست. رج رو که کامل کردین، اولین پایه مارکر رو خارج کنید، دوباره از همینجا شروع به بافت پایه کوتاه کنید. گفتم دیگه بین 4 تا 8 رج قسمت ساده بافی کار رو میتونید انجام بدین. خب اگر این قسمت توی این رج کاهش دارین، این رج که کاهش انجام شد دیگه کاهش ندین. از رج سوم دیگه کاهش ندین. شروع کنین به صورت ساده بافی بدون اینکه هیچ پایه‌ای کم کنین و قسمت بالا رو ببافین. اینجا میخوام یه نکته ای رو بهتون یاد بدم. ببینید نخ من تموم شده. میخوام نخ جدید رو بیارم توی بافت. برای این کار من دو سر نخ رو به هم گره نمیزنم. ببینید اینجا آخرین پایه‌ای که با این نخ دارم میبافم، دو تا نخ روی قلاب هست. حالا نخ جدیدم رو به این صورت جلوی قلاب گیر میدم و از داخل دو تا نخ روی قلاب رد میکنم. حالا با نخ جدید شروع به بافت میکنم. از سمت پشت بافت این رشته نخ، یعنی نخ قبلی و نخ جدیدی که اضافه کردم رو همزمان با بافت میبافم به این صورت. اینجوری نه دیگه نخ اضافه‌ای توی بافتم دارم، نه نخام رو به هم گره میزنم که از سمت پشت کار مشخص بشه. من پایه ها رو میبافم، از سمت پشت بهتون نشون میدم که ببینید چقدر بافتم تمیز میشه، دقیق مثل رج‌های قبل. تا اونجایی که جا داره این نخ‌ها رو بیارین توی بافت و ببافین. ببینید این هم سمت پشت بافت هست. هیچ نخ اضافه‌ای ما توی بافتمون نداریم. خب عزیزان، من قسمت ساده بافی کار رو بافتم و 5 رج بافتم. توی رج دوم من کاهش داشتم، یعنی هر 15 پایه یک پایه رها کردم، بعد 3 تا رج بعدی رو دیگه هیچ کاهشی نداشتم. خب به انتهای رج که میرسین نختون رو قیچی میکنید. اینجا سر رج ما هست. نخ رو که قیچی کردین از داخل بافت آزاد میکنین و به اولین پایه به این حالت نخ رو وصل میکنید که نخ برگرده به سمت داخل کیف. حالا از سمت داخل کیف میتونید از یکی دو تا از این پایه ها با کمک قلاب نخ رو رد کنیم و سر نخ رو باز کنید، گره بزنید و اضافه نخ رو قیچی کنید. ببینید نخ رو بچرخونید، نخ باز میشه. بعد این رو گره بزنید که دیگه بافت کیف کامل بشه. خیلی یواش چون رافیا هست زود پاره میشه. حالا اضافه های نختون رو کلا قیچی کنید. خب این میشه کیف ما. حالا ما میخوایم براش بند ببافیم. ببینید بندی که من الان بافتم این بند هست. از قسمت ابتدا و انتهای بندم به این حالت بافتم که این قسمت رو به قسمت ساده بافی کیف به این حالت باید وصل کنیم. حالا بافت بند به چه صورتی هست؟ برای شروع کار ما باید 6 تا زنجیره بزنیم. 1 2 3 4 5 و 6. خب زنجیره ششم رها میشه. 5 تا رو تو رج اول پایه کوتاه میبافیم. 1 2 3 4 5. یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، دوباره شروع میکنیم روی 5 تا پایه کوتاه میبافیم. قلاب رو زیر دو تا گندمیا ببریم و بافت پایه کوتاه رو تکرار کنید. دوباره به انتهای رج که رسیدین باید پایه کوتاه زنجیره بزنین، کار رو بچرخونید. این بافت رو تا 6 رج تکرار میکنید. بعد از اینکه این 6 رج رو بافتین، ببینید بافت رو به این صورت بچرخونید. این نخ این طرف بافت قرار بگیره. خب ببینید این نخ رو با دست نگه دارین، برگردین به اولین پایه، قلاب رو زیر دو تا گندمی ببرین به این صورت. حالا این نخ رو جلوی قلاب، یعنی نخ اصلی رو جلوی قلاب گیر بدین و از داخل این خونه این رو رد کنید. نخ رو بکشید که یک مقدار سفت بشه. الان نخ اول از داخل نخ دوم رد میشه و به این صورت کار ما گرد میشه. خب بافت رو بچرخونید. ببینید این پایه‌ای هستش که ما الان وصل کردیم. خب این پایه حساب نمیشه. پایه‌ای که می‌خوایم روش بافت بزنیم اینجا هست. این قلاب رو زیر دو تا گندمی میبریم، به این صورت میبافیم. این اولین پایه، این دومی، این سومی، این چهارمی، پنجمی هم اینجا هست. خب
ما الان دوباره اون 5 تا پایه رو داریم. خب برای اینکه اشتباه نکنید از سمت انتها بشمارید تا این طرف 1 2 3 4 5. ببینید 1 2 3 4 5 پایه اول ما اینجا هست. دوباره قلاب رو زیر 2 تا گندمی میبریم و شروع به بافتن میکنیم. 5 تا پایه، این 1 این 2 این 3 حتما 2 تا نخ رو بگیریم و ببافیم. این 4 ببینید 2 تا نخ ها یکی بالا یکی پایین، این هم پایه 5. خب ما 5 تا رو الان دوباره بافتیم. اینجا دیگه راحته، یا اگر اشتباه میکنید از سمت انتها یعنی آخرین پایه‌ای که بافتیم بشماریم بیایم برسیم به سر رج که بدونین کدوم پایه میشه. ببینید این 1 2 3 4 5 اینجا هست. خب من دوباره قلاب رو زیر 2 تا گندمیا میبرم به این صورت و شروع به بافت میکنم. 1 2 3 4 و 5. اولین پایه من اینجا هست. دوباره از اینجا شروع به بافت میکنم. این بافت رو ما به همین صورت میبافیم، حالت دورانی بافته میشه و بند ما شکل میگیره. ببینید زمانی که میبافین به این صورت میشه. حالا این رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست ببافید. خب بعد از اینکه بند رو به حالا اندازه دلخواه بافتین، ما انتهای بافت رو هم باید مثل ابتدای بافت در بیاریم که بتونیم به کیفمون وصل کنیم. یه نکته رو من فراموش کردم. شما چون قراره که بند رو به کیف بدوزیم، بهتره که از ابتدای بافت بند یک مقدار نخ اضافه داشته باشین که از همین نخ برای دوخت استفاده کنید. قسمت انتها هم به همین صورت میتونید از قسمت انتها نخ اضافه داشته باشین و به راحتی بند رو به کیف بدوزین. خب من این مدل رو بافتم، حالا میخوام قسمت انتها رو ببافم. ببینید 5 تا پایه از اینجا شروع میکنم. ببینید ما میخوایم مدل رو ببافیم، از ابتدای بافت اینجا هست میبافیم. خب ولی بعد از اینکه به اندازه دلخواه رسیدیم شروع میکنیم از انتها به بافت یک زنجیره میزنیم، از این طرف شروع میکنیم میبافیم 5 تا پایه. 1 2 3 4 و 5. مثل شروع بافت رفت و برگشتی میخوایم ببافیم. یک زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، دوباره این 5 تا رو از این طرف میبافیم. 1 2 3 4 5. یک زنجیره میزنیم، بافت رو میچرخونیم، دوباره 5 تا رو میبافیم. مثل شروع رج تا 6 رج، حالا هر تعداد رجی خودتون بافتین دیگه، من 6 رج بافته بودم. این قسمت رو هم تا 6 رج به صورت رفت و برگشت میبافم. خب بعد از اینکه 6 رج رو بافتین، نخ رو به این حالت بزرگتر در نظر بگیرین و از داخل خونه رد کنید که بافت بسته بشه. حالا ما میخوایم این بند رو به کیفمون بدوزیم. برای دوختن با کمک سوزن پلاستیکی این نخ رو داخل سوزن بکشین به این صورت. کیفتون رو قبلش بهتره که اتو بزنید. نحوه اتو کشی هم توی کانال هست که لینکش رو تو بالای صفحه الان میتونید ببینید، براتون میذارم. برای اتو کشی هم از سمت داخل کیف کار اتو بزنید، هم از سمت بیرون. اتو رو میتونید از سمت داخل کیف روی کفی هم قرار بدید که بافت کاملا باز بشه. حالا کیف رو به این حالت دو لبه بافت رو روی هم قرار میدین. بند رو به این صورت روی کیفتون میذارین. به این حالت نگاه کنید. قسمت لبه بند باید دقیق روی قسمت رج اول ساده بافی قرار بگیره به این حالت و با کمک سوزن این قسمت ها رو بدوزید. نکنید میتونید تا این قسمت بدوزید، این قسمت رو تا اینجا بدوزید، از اینجا تا اینجا که برگردیم به شروع کارتون. به این صورت یک طرف رو که دوختین فاصله رو مشخص میکنید. حالا اگر دوست داشته باشین فاصله کم باشه یا زیاد باشه دیگه بستگی به اندازه کیفتون داره. طرف دیگر رو هم به این حالت قرار میدین و دقیق مثل این طرف میدوزید. قسمت دوم بند رو هم دقیق قرینه این دو طرف باید از سمت پشت قرار بدین و بدوزید.
خب عزیزای دلم، کیف من کامل شد، بند رو دوختم، کیفم رو اتو زدم و فوق العاده زیبا و قشنگ شده. ببینید این هم داخل کیف هست، فوق العاده سبک. اگر هم دوست دارین که آستر کشی کنین کیفتون رو، نحوه آستر کشی هم داخل کانال آموزشش رو گذاشتم، لینکش رو این بالا میتونین ببینید و کیفتون رو هم آستر بدوزید. ازتون خیلی خیلی ممنونم که تا اینجا با من همراه بودین. ممنون میشم که پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشترمون سابسکرایب کنید.